اینا مأموریت دارن که ایران را به نابودی ببرن. خب میبرن دیگه. ولی من نیستم که این کار نشه. اگر که بنا باشه. بوی خیانت از زهر دروغ و طمع و زور و اهانت این قوم نکردند به ناموس برادر. چه بیتابانه میخواهمت ای دوریت آزمون تلخ زنده به دوری. بر بالهای پروازت ما را تا شهرهای خوب اساطیری همراه می شوی. سیمرغ یار توست و موی زال پیشانی تو را نوازش می کند. علیرضا نوری‌زاده به شما سلام. چرا چنین آغاز کردم؟ کتابی دستم اومده که عنوانش از درخت زیتون گردآوری غسان کنفانی ترجمه سیروس طاهباز، یادش بخیر سیروس دوستمون، و در این جای به جای از شاعران فلسطین نوشته و دوست نازنین و قدیمی من رضا امامی اشاراتی کرده به کسانی که در کار شعر فلسطین تلاشی کردن یا چیزی برای شعر فلسطین گفتن یا شعر برای فلسطین گفتن. و خیلی جالبه، همه جا من سانسورم. باید هم اینجور باشه، باید، یعنی غیر از این نیست. سید علی آقا کتاب عاشقیت فلسطین من رو برداشت، مال محمود درویش، گرفت دستش تو نمایشگاه کتاب بیرون از اسطوره ها چاپ امیر کبیر، نگاه کرد به به چه کتاب خوبی، خواست جست بگیره جلوی مردم که بعد اینجا ایران کتاب شعر فلسطین هم چاپ میشه. همینجور که واقعی دفتید نوشته ترجمه علیرضا نوری‌زاده، کتاب رو پرت کرد. یعنی حتی این آدم اینقدر ظرفیت نداشت که آرام کتاب رو بذاره زمین، کتاب رو پرت کرد. و من همیشه فکر میکنم اینا تصورشون اینه که میتوان آدمها رو حذف کرد، میتوان آدمها رو بر پهنه تاریخ گذاشتن، گفت وجود نداشتن، نداشتن، چنین چیز نبوده، جعفری نامی نبوده که انتشارات امیر کبیر رو برپا کرده، اصلا نبوده همچی کسی. اینا میتونن بگن احمد شاملوی وجود نداشته، محمد علی سپانلوی نبوده. اصلا کی آرش کمانگیر؟ کی گفت آرش کمانگیر رو؟ سیاوش کسرایی؟ کسرایی کیه؟ سایه؟ آره اینجا خورشید سایهش افتاده اینجا. اینا میتونه همه این کارا رو بکنه. اما اینا 40 ساله زور زدن، خودشون رو کشتن. یکی از این اراذل و اوباشه خودشون رو تو تاریخ تثبیت کنن. میخوان سراغ خطیب برن، خطیب اسلامی مرحوم راشد، نمیتونم بگم محمد تقی مصباح یزدی، چون اسم محمد تقی مصباح یزدی با آلودگی و لجن و فساد و دزدی قاطی میشه. یادآور میخوان روحانی بشن منبری، میگن مرحوم زنده یاد دکتر سید محسن بهبهانی، مرحوم سید جواد ذبیحی یادش بخیر، ما رمزونا برای ما دعای سحر میخون. عجیبه 40 سال یک رژیمی نتونه یه بدیل درست کنه، یه رژیمی نتونه
یه روزخون تربیت کنه. رژیم روزخانی نتونه یه روزخون تربیت کنه. و الان هم در جنگ و جدال با یه ملت. برای من یه سوال بزرگ بود و این سوال رو میخوام با این نازنین فیلسوف عزیزمون دکتر یتشی مطرح کنم. سوال من اینه، ما در تمام ادوار تاریخ در همه جا قبیله یا طایفه بودن، این طایفه مسلط شدن، سلجوقیان، آل بویه، آل زیار، سفاریان، اینا اومدن در دوره بر منطقه از ایران یا گاه قدرتمند بودن، غزنویوار بخشای بزرگی از ایران رو مسلط شدن و آمدن جلو، صفویه شدن، 200-300 سال حکومت کردن، کشور یک پارچه درست کردن، با اروپا همسایه شدن، با روسیه همسایه شدن، با روم همسایه شدن. بعد از اون امید افشاریه میاد، باز یک قبیله و طایفه هستن. یگانه حکومتی که طایفه نیست داداش بیگ سوادکوییست، یعنی رضا شاه پهلوی و فرزندش 57 سال حکومت میکنن و اینا طایفه و قبیله نیستن. اما قبل از اونا قاجاریه چی؟ 150 سال یک طایفه یوخاری باشو اینا از قاجارا بودن و از ترکمنهای ایران بودن و اومدن و دو دسته شدن و این دو دسته اومدن و در ایران حکومت کردن. گاه یه شاخهشون قوی تر بوده، قوانلوها میرفتن بالاتر، دوانلوها میرفتن بالاتر، یوخاری باش میرفتن بالاتر، ولی یه قبیله بودن، یه طایفه بودن. حالا ملت ما مبارزه داره میکنه برای برانداختن سایه شوم یک رژیم جهل و جور و فساد 1500 ساله. اینو باید بدیم فیلسوفمون برامون تشریح کنه و بگه چقدر مبارزه سخت داره. درود به دکتر یتشی عزیزم و میخوام که شما تشریح کنید برای ما، بگید ما در چه نوع مبارزه‌ای گرفتار هستیم. با درود به شما و بینندگان محترم و عزیز ایران فردا، با یاد انسان‌های آزادی خواهی که برای به دست آوردن حد اقل یک زندگی شرافتمندانه و آزاد تومه قدرت خواهی هایی شدند که بسیار قدرتمندانی که بسیار دیر در صحنه تاریخ آمدند و ناتوانانه ارزش هایی رو می خواهند مستقر بکنند که برای همیشه اعتبار بودن اونها در عرصه زندگی انسانی از میان رفته. درود به این انسان ها و با یاد این انسان های آزاده و دلهای قوی و توان نیرومند بازماندگان اونها و کسانی که در سودای ادامه راه اونها هستند. دکتر همینجا سوالم اینه، تفاوت هایی که
مبارزه الان مردم ایران با مبارزه 150 سال پیش با قاجار داشت، این تفاوت ها عمدش چیا هست؟ بله بسیار سوال درستیه. اتفاقا انتظار داشتم شما یه همچین پرسش رو مطرح کنید تا من به یه تفاوت بسیار پایه‌ای و ریشه‌ای میخوام توجه بدم ایرانیان رو که متوجه باشند که امروز فقط در مقابل یک نظام سیاسی قامت بلند نکردن، بلکه در مقابل یک تاریخ سیطه‌گر که این حکومتگران نماینده اون تاریخ سیطه‌گر هستن قامت بلند کردن. آقای دکتر نوری‌زاده، مردم ایران در میدان نبردی گام نهادند که برای نخستین بار بعد از 14-15 قرن میخواهند انسان بودنشون رو در اجتماعی ایران دارند. ببینید، من پاسخ شما بر روشن شدن ذهن شنوندگان صحبتامون رو به دو نکته متمرکز میکنم و فقط اشاره میکنم با توجه به وقت این گفتگویی که داریم، و اگر فرصتهایی بعدی در برنامه های خودم در ایران مدرنیته داشته باشم به مناسبت دامنه های وسیع این دو عرصه رو باز میکنم. ببینید، این حکومتگران اسلامی، کلیه انسانهایی که عم از مکلا و معممشون فرقی نمیکنه، در این 70-80 سال 100 سال گذشته از مشروطه به این سو در سودای ایجاد حکومت اسلامی در ایران بودند، یک خطای بزرگی رو بهش مرتکب شدند و یک اشتباهی در درک تاریخ داشتن، و اون این که اینها خیال کردند جهانی که میخوام به مقابلی اون برخیزند، یعنی این عالم مدرن، یک عالمیست مثل اینها نیست، مثل مسلمانان قرن اول هجری هستند و به قرن دوم رسیدند و با ابزارهایی میخواهند یک حاکمیت نوینی رو به وجود بیارن. آیت الله خمینی تصور و توهم داشت که مأمون عباسیه. مأمون عباسی کی بود؟ مأمون عباسی در قرن دوم هجری پایه‌گذار فرهنگ و تمدن بود. درست؟ خب اینها تصور کردند الان قرن دومه و این لشکریان اسلام مرزهای عربستان که ایران رو هم نوردیده به شرق ایران رسیده، غرب عربستان که دنیای روم بود و طبیعتا مسیحیت انقدر در قرن هفتم نیرومند بود، هفتم میلادی البته، هشتم میلاد اینقدر نیرومند بود که جلو اینا ایستاد، امپراتوری روم شرقی. خب اما از طرف شرق کوبیدن تا تمام آسیا رو بگیرن و با تا اقصای آسیا رفتن و تصور کردن با اون نیرو یک ایده جدیدی رو دارن به جهانیان اعلام میکنن و به موجب اون خب میتونن عرصه‌های وسیع رو باز کنن و کردن و تمدن اسلامی رو به اصطلاح به وجود آوردن. ایرانی ها یک پارچه در خدمت اونها قرار گرفتن و بقیه قضایا. آیت الله خمینی خیال کرد مأمون عباسیه، هارون الرشیده. آیا واقعا شما فکر میکنید
این آدم دچار این توهم بود. دقیقاً به این دلیل دچار، ببخشید، به این دلیل دچار این توهم بود، زیرا پیشتر از او سید قطب سید جمال افغانی یا اسدآبادی قامت بلند کرده بود، داعیه اسلام خواهی داشت و استقرار قدرت اسلامی، رفت به دربار عثمانیان. عثمانیان نیز یک نیروی، آخرین نیروی سیاسی قدرتمند در جهان امروز بود که داشت رو به زوال نابودی میرفت و در سال 1919 پایان جنگ اول نابود شده از میان رفت. بله این ایده بود و او فکر میکرد این بار مبتنی بر دو پدیده، یکی فرهنگ شهادت که از اسطوره کلبلا و حسین در آورده بود و بیرون می اومد، یکی بر اساس مفهوم ناجی آخر از زمان، یعنی امام زمان. مبتنی بر این دو ایده، چیزی که امروز جمهوری اسلامی اون اسمی گذاشته چی میگن، چی چی شیعه، هلال شیعه. خب ببینید این خطای بزرگ بود. حالا در این حرکت یک خطای دومی رو مرتکب شد. تصور کردن اون میلیون ها ایرانی که در سال 57 به خیابان ها آمدن و به مدت 8 سال پشت جنگ ایران عراق پشت حکومت اسلامی ایستادن و مطیع قطعی و 100% این نظام بودند، حالا 100% نگیم، به هر حال در اکثریت تابعش بودند، تصور کردن بله این ملت، چون این مردم، چون امت اسلامی هن و 1000 سال تاریخ تشیع رو بر دوش دارن، حداقل از 500 سال پیش ملت شیعی شدن به هر شکلی، حالا وارد اون جزئیات نمیشیم از نظر تاریخی که چگونه اسماعیل صفوی ایران رو شیعی کرد. خب به هر حال این ملت همواره تابع ما خواهد بود. آقای نوریزاده چرا در فاصله چند روز در همین ماه گذشته سرکوبی چنین وحشتناک در ایران اتفاق میفته؟ میدونید چرا؟ زیرا به نظام حاکمیت سیاسی امروز ایران ثابت شد که در این محاسبه اشتباه کردند. بله دقیقاً. چون روشنفکران از صحنه بیرون میرن، میتونن یا کشته بشن یا تارانده بشن. هزاران اهل فکر و قلم و دانش‌های مختلف از ایران تارانده شدن و در اقصی نقاط جهان پراکنده، در داخل ایران یا مطیعشونن یا در زندانند یا نابودند یا در کوچه خانه ها عزلت پس از کسانی که دنبال تغییرند خوفی نیست. تنها این مردم باید تابع امامی بودند. توهم اینها این بود که همواره این مردم تابع ارزش هایی خواهند بود که امروز خیر قرن هاست که اعتبار خودشو از دست داده، حداقل امروز دیگه اعتباری نداره. و بعد تصور کردن، اینم بگم بعد صحبت شما رو میشنوم، سوالتونه یا نظره، اون اینه، خیال کردن مردم ایران در زمستان سال 57 شعار انقلاب اسلامی رو بهش پاسخ دادن برای اینکه فرهنگ شهادت رو دنبال کنن، ارزش ها رو دنبال کنن،
ندانستن. همون مردم برای نان و خانه و سرپناه دنبال اسلام رفت. خب آقای دکتر، اینجا چند تا نکته بسیار مهم هست که باید روش تعمل کنیم. یه نکته به نظر من اینه که همین که فرمودید که خمینی خود رو در هیئت هارون و مأمون و در هیئت یک خلیفه میدید، در هیئت خلیفه دیدن اون ذهنیت رو هم میخواد. ببینید وقتی مأمون شما به عنوان خلیفه جهان اسلام ازش یاد میکنید، آدمی است که در دربارش بزرگترین موسیقیدانان جهان جمع، بهترین شرابهای روز رو می نوشه، امام رضا هم میاره ولیعهد خودش میکنه، اما زیباترین زنان شبا براش میرقصن، امام رضا هم میاره میشونه تو مجلس تماشا کنه. یک دنیای آزاد داره، دنیای باز داره. طبیبش عیسوی است، حسابدارش موسوی است، یهودیه. اما خمینی یک ذهن منجمد کوچک، حقیر، محدود در نجاست و در بل و غایت، این ذهنش موندگار شده و یه شعاری که میاد فوش میده. بحث بر سر اینه، ما ملت، ما روشن فکران اگر بگیم در اون سال دنبال امین رفتن، دنبال هارون رفتن، قابل توجیه، چون خاندان برامکه اون جلو بودن. ولی امروز ما در سال 57 به چه دلیل روشنفکر ما و ملت ما و چپ ما و راست ما دنبال یه آدمی میرن که ذهنیتش یه ذهن دگم خشک نادان پر از جاهلیت هاست؟ چطور اونجا میرن؟ و حالا ما بعد از 40 سال از شر این سمومی که در مغز ما ریخته شده چجوری باید رها بشیم؟ آیا میتونیم رها بشیم؟ بله بله، اتفاقا مسئله همینجاست. مردم ایران امروز به تناسب، حالا در چه اشلی خیلی حرف میشه زد در موردش، آگاه شدن. اون چرا که مردم ایران امروز دنبالشن به هیچ عنوان از سوی این ارزش‌های کهنه، پوسیده، پیش تاریخ و از کار افتاده توان پاسخگویی به اون رو ندارن. ببینید چرا، شما سوال میکنید چرا آیت الله خمینی یا همراهانش دنبال یه همچین توهمی رفتن؟ زیرا دنبال بازگشت بودن، ایده بازگشت. آقای نوریزاده، ایده بازگشت حداقل 3 یا 4 دهه قبل از انقلاب اسلامی در عصر پهلوی دوم پرورانده شد، ایده بازگشت. من در این برنامه های ایران مدرنیته برای چی این همه روشن فکران و جریان های فکری پیش از انقلاب رو مورد نقد قرار میدم؟ برای اینکه بگم هم روشن فکران لائیک و غیر دین بنیاد و هم به اصطلاح دین بنیادان در هر طیف خودش دنبال این ایده بازگشت بودن و تقویت کردن این ایده بازگشت بود. کاملا آل احمد، درست، دارگوش شایگان، سید حسین نصر و ده ها مثل اونها که تازه اینها جملگی روشنفکران لائیک حساب میشن، درست؟ از طرف دیگر شریعتی، حسینیه ارشاد، آیت الله های بسیار مدرنی که به ظاهر دنبال
نمیدونم ایده یا حالا بازگشت به اون معنایی که بیاییم غسل جنابت رو مسلط کنیم هم نبودن، مثل آیت الله مطهری. این یک عنصر مسموم بود، حتی شخصیتی مثل آیت الله طالقانی. ما باید واقعیت ها رو بگیم، اینها تمام ایده بازگشت بود که توهم پیدایش یک نهضت انقلابی مجددی از دل تاریخ میتونیم ما بیرون بیاییم که خودمون جای معمون بگذاریم. بله. اما متوجه نشدن که این ایده بازگشت، یعنی بازگشت به اون بنیانهای این تاریخ که از گل این سنت اسلامی میخواد بیاد بیرون، یعنی قرآن و سنت نیرو بخشونه، در مقابل چی میخواد مقابله کنه؟ در مقابل این جهان غرب، نه جهان غرب به معنی اروپا و سرمایه داری و غیر خیر، در برابر روشنگری، در مقابل هیومانیسم، در مقابل رنسانس، این مسئله. و امروز مردم ایران متوجه شدن که وارد یک بازی شدن که حیات جمعی و فردیشون رو فدا کردن و بیدار شدن، دیگه نمیخوان دنبال این باز. جناب دکتر، این نکته جالب براتون بگم، خیلی ساده بوده. کاملا ملکه پیشین ایران شعارها، ببخشید بگم، شعارها خیلی ساده بوده آقای نوریزاده، بلکه مردم ایران بارها و بارها در این سالها اومدن گروه گروه تو خیابونها، نه غزه، نه لبنان، جانم فدای ایران. دیگه نگفتن جانم فدای چه میدونم دموکراسی، جانم فدای عصر روشنگری، نه، همون ایران که فعالیت میکرد. نه غزه نه لبنان سمبل این بازگشت بود که ما این بازگشت رو نمیخواییم. حالا همینجا میخوام بهتون بگم، جالبه که ملکه پیشین ایران میگه که روزی که قرار شد تو اون اوج شلوغی ها و اینا یک حرکتی بشه که حالا شاید مردم مثلا احساس بکنن که نظام اینقدر ضد اسلام نیست و اینا، میگه آقای نصر اومد پیشنهاد کرد که ما پاشیم بریم آقای خویی رو ببینیم، یعنی بریم نجف آقای خویی رو ببینیم. حالا تو ایران هم آیت الله زیاد بود، میشد اونا هم رفتید. حالا میرن در نجف آقای خویی رو میبینن، بعد میگه وقتی وارد اونجا شدم یه عده از این آدمایی که تو اون جلسه جریان بودن اشاره کردن که آقا مردم ایران دارن از گرسنگی میمیرن. گفتم نه آقا، هم چیزی کی گفته مردم ایران دارن از گرسنگی میمیرن؟ بعدم گفت آقای خویی هم یه ما صحبت کرد و اینا، و بعدم یه انگشتری در رو داد به من گفت اینو بدید به اعلی حضرت. حالا قرازم اینه، میخوام بهتون بگم ما در یه شرایط خاص تاریخی این فرصت برامون وجود داشته که اون آرزوهای مشروطه رو تحقق بخشیم. یعنی واقعا مشروطه، من هر چی تأمل میکنم میبینم چقدر ما در مشروطه قادر بودیم جلو بدیم و آرزوهای خودمون رو تحقق بخشیم. به اینجا رسیدیم. اجازه بدید یک درنگ کوتاه بکنیم، یکم با یک موسیقی این روحیه آدم یه خود دگرگون میشه، عوض میشه، برگردیم و بعد برسیم بر سر این که حالا که رسیدیم به این نقطه، دکتر عزیزم بیا قربونت برم، دستمونو بگیر، نیاز داریم یه معلمی مثل شما بیاد به ما بگه حالا باید چی کار کنیم. گوش میدیم یک صدای نازنین رو، جاودانه رو، برمیگرد. زهی باد،
زهی باد که بهش گفت زبالا، زهی قدر و زهی بد تبارک و تعالی، زهی فر زهی نور زهی شر زهی شور زهی گوهر منصور زهی پشت و تولا. زهی ملک زهی مال زهی قال زهی حال زهی پر و زهی باد بر افلاک تجلا، چه زنون چه مجنون چه لیلی یا چه لیلا، چه سلطان و چه خاقان چه والی یا چه والا، چو بی واسطه جفا به فرمر جهارا، چه گر اجزای زمینی وگر روح امینی، چون حال ببینی بگو جل جلال جلال. با درود دوباره. وقتی آدم میره استاد شجریان همایون رو تربیت میکنه، وقتی استاد ناظری میاد برنامه کنسرت رو قطع میکنه، به خاطر این 400 و اندی انسان بیگناهی رو که رژیم جهل و جور و فساد به قتل رسونده. معلوم حافظ فرزند او هم باید سکوت کنه، اما الان به نظر من سکوت نباید کرد، الان باید نعره زد، فریاد شد، فریاد شد، الان باید فریاد زد در کوچه و خیابان پیدا و پنهان. باید سید علی خامنه‌ای بدونه نمیتونه دیگه راحت جنایت بکنه و بره. چشمان مادر ندا تا ابد خونین دنبالشه، مادر سهراب پروین خانوم رهاش نخواهد کرد، نسیم ستوده رهاش نخواهد کرد. این نازنینان امید
میر سیافی رهاش نمیکنه. بچه رو میبینید دسته یه گل نازنینان، عشق میکنم میبینمشون، خدایا چه نسلی اومدن بیرون. اینا میخواستن یه نسل روزخون سینه زن گل به سرمال زنجیر زن تربیت کنن، ولی نسلی تربیت شده که هضم میکنه آدم. متخصصای بزرگ در علوم در جهان، افتخار کنیم، ببالیم به این دخترامون، به این پسرامون. دکتر عزیزم، میرسیم به اون نقطه‌ای که الان زمان ایستادن و مبارزه و دگرگونی است. به عنوان یه استاد، یه آدم با تجربه، یه آدمی که این دوران رو دیده، الان چه توصیه‌ای به مردم می‌کنی؟ من نمیگم دستور رو عمل بده، ولی به طور قطع با خودت نشستی، با شاگردات، با دوستات، توصیه هایی به ذهنت میرسه، این توصیه ها چیه؟ اینا خیلی مهمه که بازگو کنی. بله، ببینید من نکته هایی رو اشاره میکنم، ولی واقعا وقتی که در متن مبارزات داخل کشور و بین من هم میشن، به واقع در کنار این سرزمین از دور ناظرش هستم، به خودم واقعا اجازه نمیدم که به مردم ایران چیزی رو توصیه بکنم، به جهت اینکه این نبرد بین فردای روشن و امروز تیره‌ای که مردم ایران مبتلاش هستن، به قدر این نبرد وسیع و جانکاهه که به واقع بسیار از خودگذشتگی میخواد، بسیار از خودگذشتگی میخواد. من تنها نکته هایی که میتونم بگم، یکی اینه که این نبرد نبردی فقط بین یک گروه یا گروه‌هایی از یک حاکمیت نیست، بلکه مقابله با ارزش‌هایی است که این حاکمیت سیاسی در این 40 سال خواست دوباره اونها رو در جامعه ایران مستقر کنه و به زور اسلحه و بسا پول و خریدن بعضی‌ها موفق شد تا به امروز. به هر حال باید قدری از خواستهای خودمون رو ازش بگذاریم، این یه واقعیتیه. من نمیتونم بگم از مال باید گذشت، طبیعیست که باید از مال هم گذشت. ما وقتی که داریم میشنویم میلیون ها ایرانی در ماه مثلا یک بار هم حتی به یک قطعه گوشت دسترسی ندارن، خب این خیلی دردناکه، خیلی دردناکه. یا به راحتی میشنویم کسانی هستن که خانه ندارن، صدها هزار بلکه میلیون ها آدم ممکنه بی سرپناه باشن و مثلا یه اتومبیلی دارن با اون کار میکنن تا غذاشون رو تامین کنن، سرپناهی هم ندارن و شب در همون اتومبیل میخوابن. خب این راحت نیست. در کنار این واقعیت ها چگونه میتوان بی‌اعتنا بود؟ هر کسی و هر شکلی که میتوانه باید واکنش نشان بده. منتها یک مسئله رو باید در نظر داشته باشیم، چه طبقات نیمه مرفه جامعه مثلا تمام قشبندی های طبقه متوسط ایران که امروز خاموشن، اینو باید توجه کرد. این نبرد، نبردی مربوط به یک طبقه و گروه های خاص اجتماعی نیست، که بسیاری از این تحلیلگران میان توضیح میدن بله در انقلاب 57 طبقه متوسط اومد در
خیابان‌ها امروز طبقه قشرهای ناتوان جامعه و گرسنگان، البته گرسنگان هستند، ولی فردا نوبت دیر یا زود نوبت طبقه متوسط هم میرسه که تبدیل به گرسنگان میشن بدون تردید. بله. پس این چی رو میخواد؟ این از خودگذشتگی؟ اما با یک امر فقط باید امیدوار بود به پیروزی، و این پیروزی ملت فقط به نیروی خود ملت ایرانه. ما مردم باید بدونیم به هیچ عنوان، به هیچ عنوان هیچ قدرت خارجی کوچکترین کمکی به ما نخواهد کرد، نه امریکا و نه اروپا. هم امروز ثابت شده، هم امروز به چشم خودمون میبینیم تمام دولت مردان اروپایی، کشورهای ثروتمند اروپا، امریکا، غیر از دو بلوک سابق کمونیستی یعنی چین و شوروی که امروز روسیه است و امروز حکومتگران ایران در دامن اونها و به امید حمایت اونها هستند، هیچ کدوم از این قدرت ها از خیزش مردم ایران برای حق حیات خودشون دفاع نمی کنند. طبیعی هم است. من می شنیدم بعضی از این کسانی که در همین عرصه عمومی در تلویزیون ها، در این سایت ها به اینا صحبت می کنند، یکی از این آقایون می گفت ما انتظارمون دیشب، من شنیدم مثل که در یه گفتگوی با این آقای چالنگی بود، یکی از این آقایون از ایران صحبت می کرد که ما انتظارمون اینه که ایرانیان خارج از کشور تجمعهایی رو بگذارن، فشارهایی رو به دولتها بیارن، از دولتهای اروپایی بخوان که مردم ایران و خیزش مردم ایران رو حمایت کنن. بله، این رو میشه خواست. همین امروز که ما الان داریم با هم صحبت میکنیم، در شهر بروکسل ایرانیانی که در اروپا هستن یه دیشون جمع شدن برن جلوی پارلمان اروپا و اونجا خواستهای مردم ایران رو به گوش نمایندگان اروپا برسونن. بسیار خوب، ولی هیچ امید به اونا نمیشه داشت. اصلا اینجا صحبت خارجی نیست. پس تنها چیزی که هست داخل خارج، من چیزی که فکر کنم اینه داخل و خارج بدون هر گونه ادعاسی، به ویژه کسانی که در خارج ایران دارن با این تبدیه های قلابی سلطنت طلب و جمهوری خواه و غیره و غیره و غیره، من همه این تقسیم بندی ها رو قلابی میدونم، گرچه خودم بر یک ساختار سیاسی باور دارم و که اون ساختار جمهوری در این تردیدی نیست، ولی نه. الان زمان اون نیست. بله. بدون این ساختارها، بدون حمایت از اینها، در یک صفحه واحد برای حمایت از داخل ایران با یک صدا، اونم آقای نوریزاده، بله ایرانیان خارج از کشور عدالت خواهی میتونن بکنن، انتظار حمایت از دولت‌های خارجی رو داشت باشن. همین که مثلا ده ها هزار، نمیدونم 20,000 30,000 چقدر ایرانی در انگلستان هست، 5,000 نفر از اینا، 6,000 نفر از ایرانیان یک صدا در مقابل مثلا مجلس انگلستان تجمع کنن و از نمایندگان ملت انگلیس بخوان که از خواستهای به حق و انسانی عادلانه مردم ایران حمایت کنن. این ممکنه دیگه؟ نه، کاملا ممکن نیست. کاملا و ضروری. ولی نمی کنن. بله بله نمی, نمی کنن. بله نمی کنن. حتی اقل تو همین کشور فرانسه جمدم در همین شهر پاریس 10,000 ممکن ایرانی باشه. 3,000 4,000 5,000 نفرشون جمع بشن لازم نیست برن مثلا یه عده نمیدونم جلوی سفارت سنگ بندازن که چه اتفاقی میفته. با پرتاب کردن سنگ
چیزی عوض نمیشه، هیچی عوض نمیشه. تجمع کنن خواستاشون رو در مقابل همین مجلس ملی فرانسه تجمع کنن و در جاهای دیگه دنیا. اینه حمایت به نظر من. دکتر اینو داری درباره خارج میگی، در داخل ایران علارغم کشتار، علارغم جنایاتی که رژیم میکنه، ما مردم آماده رو میبینیم که میان و این مردم آماده متاسفانه چشم به ما دوختن، یعنی فکر میکنن که ما در خارج چی کار داریم میکنیم و اگر ما کاری بکنیم مسلم به اون رو. آقای جورزاده معذرت میخوام، خیلی معذرت میخوام، همین دو ماه پیش همین خارج رو شما مثال میزنید کاملا درست، همین دو ماه لندن شما هستید. بله. دو تا گروه با 50 نفر 100 نفر 200 نفر نمی همشون آمامایی محترمی هستند، برای بندم همشون عزیزن، در یک روز واحد دو تا صدای متفاوت گذاشتن، نگذاشتن؟ بله؟ بله بله گذاشتن دیگه، گذاشتن. خب چرا دو صدای متفاوت؟ یکی به نام ایکس، دیگری به نام ایگره. خب این یک صدا میتونه باشه. قضیه خیلی ساده است به نظر من، به نظر من خیلی ساده است. دکتر باید برگردیم به همون لحظه که بازم راجبش صحبت کردیم، کافه دولاپه پاریس، مشروطه استبداد صغیر و خیزشی که بلند میشه و در تهران به نتیجه میرسه. یعنی واقعا یه حرکت ملی که توش سخنی نیست زدارایی داماد و عروس، چهره نیست عبوس و هیچ کس هم دنبال شغل و مقام نیست. حالا اینجا یه چیزی را من دلم میخواد بگم در مورد همین گروه های سیاسی که ممکنه غالب اونها، نه ممکن، حتما اینجوری خیرخواه ایران هم، ولی گویی هنوز بسیاری از این افراد تحقق یک حاکمیت عادلانه و درست منطقی و آزادانه رو از همون عینکی دارن میبینن که خودشون بر چشم دارن. عزیز من با ده‌ها عینک نمیشه یک وحدت جمعی به وجود آورد. مردم ایران امروز در سخت‌ترین نبرد بین مرگ و زندگی گیر کردن. زندگی طبیعی مردم ایران نابود شده. مسئله اینه. آخه اصلا ساده نیست. ما اصلا نمیتونیم اینو مقایسه کنیم. شما درست اشاره کردید اول صحبتتون. اصلا وضعیت مردم ایران امروز مقارن آغاز مشروطه نیست. بله کاملا. به هیچ عنوان. مردم ایران در مقابل ارزش‌های کهنی که دوش اونها رو خم کرده، حیات اجتماعی و فردی ایرانیان رو نابود کرده طی قرن‌ها، ایستادند امروز، زیرا در مقابل نمایندگان این ارزش ها ایستادند. مسئله اینه. و شاید یکی از موارد نادری باشه در تاریخ ما که مردم اصلا رسیدن به این نقطه. ببخشید، نادرترینه آقای دکتر نوری‌زاده. نادرترین حرکت تاریخیه. درست. چی میشید؟ بنابراین ما یک بار بسیار سنگینی بر دوش داریم. مسئله طرفیت با یک چند تا ملا و آخوند و غیره نیست. شما الان دارید میبینید بسیاری از روشنفکرانی که جست گریخته در داخل ایران در با جمهوری اسلامی زندگی کردن، حقشون بوده، کار کردن، درس دادن یا تحقیق کردن، کتاب نوشتن، فلان و غیره، و زندگیشون رو گذروندن، امروز کامل سکوت کردن در مقابل این وضعیت. دقیقاً. چرا سکوت کردن؟
چرا سکوت کردم؟ بابا دینو بپرسین، این فاجعه است. روشنفکر کجا باید باشه؟ روشنفکر اونی نیست که بیاد یه مش یاوه بگه، داستان بپردازه، تئوری ببافه، بعدش هم دنبال خوشخیالی های خودش باشه. اصلا اینه. و من معتقدم رسیدیم به یه نقطه، رسیدیم که خیلی برای من مهم بود این بحث، به یه نقطه رسیدیم که مردم بر این باور، به این باور دست پیدا کردن که آنچه خدایی است گرفتاری با اون نداره، آنچه خدایی است مال خداست، ولی بر آنچه زمینی است و متعلق به اوناست بر سراغ اون اومده. دقیقاً مال اوناست، مال اوناست. مسئله اینه، مسئله اینه که ما امروز اصلا در مقطعی هستیم که این بحثایی که راه میفته، این روشنفکر نمیدونم سکولره، اون روشنفکر ملی مذهبیه، تمام اینا یاوه است. بعد ملت ایران دنبال یک زندگی سکولره، اینو ما نمیگیم، اینو کسانی مثل من نمیگن، اینو مردم ایران در خیابانهای شهرهای ایران فریاد کردن. کاملا. بسیار ممنونم. وقتی که گفتن، وقتی که گفتند و میگوین اصلاح طلب نمیدونم اصول گرا دیگه تموم ماجرا، ببینید این دوتا کلمه عامیانه دیگه تموم یعنی چی؟ دیگه تموم ماجرا، این دیگه تموم ماجرا همون تحلیلی است که من دادم. خیر، شما نمیتونید برگردید بشینید جای هارون و رشید فکر کنید که تمدن نوینی رو میخواهید درست. کاملا کاملا دیگه تموم ماجرا. ممنونم دکتر، سپاسگزارم، بسیار بحث خوبی بود. خود من که بسیار آموختم و استفاده کردم. ایران سربلند، ایرانی سرفراز، پرچم زیبای سرنگ شیر و خورشید نشان، هماره برافراشته باد. علیرضا نوری‌زاده به اتفاق جناب دکتر صدیق یزدی استاد عزیز، همه شما را به پروردگار عاشق می سپارم. بدرود. Thank you.